برای رسیدن به شهر شانگهای لحظه شماری میکردم که یه جای خیلی خیلی قشنگ رو اکسپلور کنم. فرودگاه شانگهای هم که معرف حضورتون هست، یکی از بهترین و قشنگترین فرودگاه‌های کشور چین هستش. دائما در حال زیباتر شدن هستش. از فرودگاه که زدیم بیرون، یه مسیر حدوداً 50 دقیقه‌ای رو باید طی می‌کردیم تا به هتل محل اقامتمون برسیم. ولی از اونجایی که امروز روز تعطیل بود، خیلی سریعتر تونستیم این مسیر رو طی بکنیم و همین زودتر رسیدنمون باعث شد که انگیزم 2 برابر بشه برای رفتن به این مکانی که از قبل ست کرده بودم که برم. به هتل که رسیدیم خیلی سریع و سریع دابل اسپرسو رو زدم و شروع به حرکت کردیم به سمت مقصد مورد نظرمون. همونطور که گفتم روز تعطیل بود و شانگهای خیلی خلوت، کم ترافیک و البته دوست داشتنی. با آقا مهدی هم همراه شده بودم که به یه جایی برسیم و از اونجا از هم دیگه جدا بشیم. راستش هر وقت به این زیبایی و این ترکیب مدرنیته و طبیعت زیبای شانگهای نگاه میکنم، واقعا قبطه میخورم به این هوای پاک و تمیز، به این شهر بسیار زیبا، به این ساخت و سازهای خوشگل و البته نه تو هم که توی شاید تهران شاهدش هستی. توی مسیرم با این المان هنری از پوکمون مواجه شدم که در نوع خودش جالب بود. توی این منطقه که یکی از معروف‌ترین مناطق شهر شانگهای هستش، با برج‌های بسیار بلند مواجه میشیم که البته مهمترینشون شانگهای تاور، جین ماو تاور و فاینانشیال تاور هستش. البته مقصد امروز من اینجا نبود، ولی خالی از لطف نبود که این مناظر رو بگیرم، چرا که فوق‌العاده عظمت داره و قشنگ چشم هر بیننده و هر گردشگر خارجی رو به خودش جلب میکنه. و اما برنامه‌ای که ست کرده بودم مربوط میشد به اینجا، مقصد نهایی من اورینتال پیرل تیوی تاور که یه جورایی شناسنامه شهر شانگهای هستش. البته یه بار سال 2018 اینجا اومده بودم و از این مکان عکاسی کرده بودم، همینطور اون برج شانگهای و فاینانشیال تاور و جین ماو تاور عکاسی کرده بودم، ولی خب این سری فرق میکرد دیگه. اومده بودم که ویدیو تهیه بکنم برای کانال یوتیوبم و این مکان دوست داشتنی رو با شما به اشتراک بذارم. از اونجایی که امروز روز تعطیل بود و صف ورود به این برج خیلی طولانی بود، مجبور شدم که بلیت VIP بگیرم تا بتونم صف رو یه جورایی رد بکنم و هرچه زودتر به بالا برسم. این جمعیتی که دارید میبینید صف مردمی بود که تو صف وایساده بودن که وارد برج بشن و من یه مسیر جداگونه داشتم و با این بلیتی که گرفته بودم تونسته بودم که یه صف طولانی از مسیر رو به راحتی عبور بکنم و وارد قسمت پایینی ورود بشم که از این لحاظ تونستم توی زمان یه صرفه‌جویی خیلی بزرگی بکنم. به نظر من که خیلی به کار اومد، چون که ما زیغ وقت داشتیم و باید سریع برای استراحت برمیگشتیم هتل. با این حال تونستم هرچه سریعتر به آسانسور برسم. حال ورودی طبقه پایین برج بسیار بزرگ و نورگیر خیلی خوبی داشت و البته فروشگاه‌های مختلف و دستگاه‌های ماساژ، صندلی‌های ماساژ مختلفی داشت که از این بابت خیلی به نظرم جالب اومد که وقتی که گردشگرا به اون بالا میرن و خسته میشن میان پایین، هم میتونن یه چیزی بخورن، هم میتونن یه ماساژ روی صندلی بگیرن که از این لحاظ خیلی جالب بود. یه سری فروشگاه‌ها همون پایین داشت. البته اینجایی که دارم میگیرم یه طبقه بالاتره، طبقه‌ای که این توضیحاتو دارم میدم و فعلا این در واقع سالن ورودی به قسمت بالایی برج اورینتال پیرل تاور محسوب میشه. این تونل ورودی یکی از آسانسورهای مربوط به برج اورینتال پیرل تاور هستش. اینا سرعت بالایی دارن و واقعا زمانی که بالا یا پایین میرن گوش شما میگیره. برای رفتن به طبقات بالای برج آسانسورهای مختلفی وجود داره. البته این یکی نصیب ما نشد، ما تو صف ورود وایسادیم تا از طریق یکی از آسانسورهای دیگه بتونیم وارد بشیم تا مستقیم بریم به سمت بالا. یه نکته جالب دیگه راجع به اینجا، جمعیت زیاد و کراود کنترل بود، یعنی کنترل جمعیت خیلی خوبی داشتن. همه چی با نظم و سرعت داشت اتفاق میافتاد و این خودش یه نکته خیلی جالبی هستش که به خوبی هرچه تمامتر میتونن جمعیت رو هرچند زیاد کنترل بکنن برای ورود و خروج و جلوگیری از اتفاقات ناگوار پیش بینی نشده. در نوع خودش فوق العاده بود. البته مردم چین هم یه جورایی آموزش دیدن و فرهنگ سازی شده که صف رو رعایت بکنن. یه نکته جالب دیگه در مورد اینجا فضا سازی و نورپردازی بود که واقعا و فوق العاده دیزاین
دیزاین شده بود، همه چی در خدمت جلب توجه شما بود که سرتون رو بالا بگیرین و نگاهتون رو به اطراف بچرخونین. در نوع خودش فوق العاده بود. تو این تایمی هم که تو آسانسور بودیم تا برسیم بالا که البته تایم کوتاهی هم بود، اون لیدری که داخل آسانسور بود قشنگ برای من به انگلیسی و البته به زبان چینی برای بقیه توضیح داد که ما قراره اینجا با چی مواجه بشیم. اینجا سالن اصلی برج اورینتال پیر تاور هستش که دور شیشه است و آسانسور مستقیما به اینجا میاد. در وهله اول یه نمای 360 درجه‌ای از کل شهر شانگهای در صورتی که هوا غبارآلود نباشه و تمیز باشه. اینجا معلومه جمعیت زیادی اینجا قرار گرفته بودن و یه سری تلسکوپ در اطراف این طبقه قرار داشت که باید یه سری سکه مینداختید تا بتونی نمای اطراف شهر رو از نزدیک ببینید. واقعا یه سر و گردن بالاتر از کل شهر بود و تمام جاهای دیدنی شانگهای از اینجا معلوم بود. منم یه دور 360 درجه‌ای زدم و ویدیو گرفتم که متوجه بشید که با چه عظمت و چه اشل کاری روبرو هستید. جمعیت زیادی توی این طبقه قرار داره و همه یه جورایی درگیر دیدن فضای اطراف بیرون هستن و واقعا وقتی که وارد اینجا میشید متوجه میشید که شهر شانگهای چقدر عظمت داره و چقدر ساخت و ساز توش انجام شده و چه شهر بزرگ و عظیمی هستش. اون پایینم حالا اگه تو تصویر معلوم بشه رودخونه رو بهتون نشون خواهم داد که ببینید که چقدر کشتی و قایق‌های مختلفی توی این رودخونه قرار داره و همینطور که داشتم قدم میزدم و دور میزدم با همون برج‌های بلندی که از روی زمین ویدیو گرفته بودن اینجا مواجه شدم. دقیقاً اینجا تقریباً یه جورایی میشه گفت که آی لول میشه این برج‌ها رو از نزدیک دید. جینماو تاور، شانگهای تاور و فاینانشیال تاور. یه مقدار این برج از اون برج‌ها فاصله داره که دید خوبی رو میتونه به شما نشون بده از اون برج‌ها. البته این طبقه تنها طبقه اورینتال پیر تاور نیستش، شما از طریق پله‌ها میتونید وارد یه طبقه دیگه بشید که حالا در ادامه خواهیم دید. از اونجایی هم که من یه بلیت بهتری یا نسبت به بقیه تهیه کرده بودم، یه توپی کوچولو وقتی از پایین برج رو نگاه میکنید اون بالای بالا وجود داره که تاپ لول برج اورینتال پیر هستش و میشه یه نمای خیلی خیلی بالاتری رو از سطح شهر شانگهای دید که حالا در ادامه ویدیو حتما باهاش مواجه خواهید شد که اون رو نشون میدم. اونم یه فضای فوق العاده ای داشت. ولی حالا که فعلا تو این طبقه داریم میریم و قدم میزنیم، دوست داشتم که نمای شهری رو تا اونجایی که بشه به تصویر بکشم که ببینید که با چه شهر منظم، شلوغ و ترتمیزی روبرو هستید. این نمای روبرو هم که ببینید یکی از خیابون‌های مهم شهر شانگهای هستش که همیشه شلوغه. چرا؟ چون ویو روبروش دقیقاً برج‌های بلند شانگهای هستش که عکس‌های خیلی جالبی میشه گرفت. اون روبرو هم خیابون باند و بیجینگلو هسته و نانجینگلو. البته اینا شلوغ‌ترین خیابون‌های شهر شانگهای هستن که در واقع فروشگاه و برندهای مختلفی هم وجود داره داخلشون و همیشه مکان پرطرفداری برای های خارج از کشور و همینطور خود چینی‌ها هستش. دیگه یواش یواش بازدیدم از این طبقه داشت به پایان میرسید. همونطور که قبلا هم گفتم این برج 3 تا زون مختلف داشت و میخواستم وارد اون زون دوم این برج بشم که یه بالکن شیشه‌ای فوق‌العاده قشنگ داشت که میتونستی اگه جرأت داشته باشین روش راه برین و یه سری عکاس هم اونجا بودن که ازتون عکس میگرفتن و عکساتون رو بهتون تحویل میدادن. واقعا قدم زدن توی این قسمت وحشتناک بود، اصلا زانوات شل میشد، نمیتونستی راه بری. ولی در این حال میدیدم که خیلی ریلکس و راحت اینجا نشستن و توی ارتفاع خیلی بالا بدون اینکه بترسن دارن عکس میگیرن، فیلم میگیرن، راه میرن و حتی بالا پایین هم میپریدن خیلیا. با این حال من خودم زمانی که اینجا داشتم قدم میزدم متوجه شدم که واقعا این برج داره میلرزه، یه تکون میخوره، یه مثلا چند درجه رفت و آمد ریز داره، یعنی و واقعا این به دلهوره من اضافه میکرد و وحشتناک به نظر میرسید. با این حال یه خیلی عظیمی از جمعیت رو میدیدم اینجا که خیلی ریلکس و راحت بچه‌ها مخصوصا نشستن راه میرن و بدون اینکه بترسن دارن از این فضا و این ارتفاع لذت میبرن. اینطور که من متوجه شدم این طبقه و این بالکن شیشه‌ای تو ارتفاع 259 متری قرار داره. از شیشه‌های ضخیم و مستحکم ساخته شده و امکان قدم زدن و مشاهده مستقیم شهر از ارتفاع رو فراهم
میکنه. چشم انداز بی‌نظیری رو از شهر شانگهای میتونید ببینید، همینطور رودخونه هوانگپو و آسمون خراشای پودونگو. شیشه هایی که تو این قسمت تو بالکن استفاده شده چند لایه هستن و اینطور که میگن تحمل وزن چندین تن رو دارن. این شیشه ها یووی هستن و ضد بازتاب تا بازدید کننده ها بتونن بدون اختلال مناظر مختلف شهر شانگهای رو تماشا بکنن. نمیتونم نشونتون، خودم هم نمیتونم، زیرم هم داره میلرزه، واقعا نمیدونم چه وضعیت اسفناکی داره میلرزه واقعا. فقط نگاه کن. اینجایی که نشستم بسیار وضعیت وحشتناک و اسفناکی داره. یخت ترسناکه، یخته نه خیلی. یه کوچولو برگردیم دوباره زمین رو ببینیم. رویت شد. خلاصه که این جایی دراز کشید. بسیاری از گردشگرای خارجی برای تجربه ترس و هیجان روی این بالکن نیستن و عکسای جالبی میگیرن. تو شب نورپردازی برج و انعکاس اون روی شیشه ها فضای خیلی جالبی رو ایجاد میکنه. اما در مورد این برج، سال 1994 بلندترین سازه تو چین بوده. خیلی ترسناک بود ولی بهش فارغ اومدم. اینجا رو میگم. یه تصویر میخوام نشون بدم، میخوام ببینید از اون خونه چقدر فاصله داریم. از اون خونه با سالم در اومدم از اینجا دیگه. همش ذهنت داره میگه میمیری، لعنت این کارو نکن، ولی این کاری کردم. اونقدر قدم زدن روی این بالکن شیشه‌ای رو امتحان کردم تا دیگه در نهایت یه بار دیگه تونستم بدون ترس روش قدم بزنم. واقعا غلبه بر ذهن برای قدم زدن روی این بالکن شیشه‌ای واقعا کار سختی بود. با تمرین تونستم بهش فائق بیام و در نهایت این طبقه هم برای من به پایان رسید. و اما آخرین بخش و بالاترین نقطه‌ای که میشه توی این برج رفت اسپیس ماژول بودش. این ورودی آسانسور این طبقه هستش که با یه چیزی هلوش 40 ثانیه میتونید به تاپ ترین نقطه اورینتال پیر تاور برسید. فضای اینجا کاملا شبیه فضاست، یعنی یه نقطه یا درست کردن که این حس رو به شما القا بکنه که انگار توی اسپیس شیپ هستی. نورپردازی و انتخاب رنگشون فوق العاده بود. یه سری LCD هایی هم وجود داشت که میتونستید راهنمایی بگیرید. من توی صف آسانسورش وایسادم، یه چند دقیقه منتظر موندم به خاطر اینکه به صورت کنترل شده و محدود میتونستید برید طبقه بالا. دیزاین آسانسورش هم که متفاوت تر از آسانسورهای طبقات دیگرش بود، دقیقاً حس وجود و حضور توی فضا یا خلا رو به ذهن شما متبادر میکرد. از طریق این آسانسور خیلی سریع و سیر به ارتفاع 351 متری و تاپ لول این برج رسیدیم تا بریم ببینیم که چه خبره. من واقعاً از حضور توی این طبقه متوجه مفهوم هارمونی شدم، جایی که ترکیب و رنگ‌های مختلف دقیقاً اسم این مکان رو که اسپیس ماژول بود رو به ذهن آدم متبادر میکنه. همه چی منظم بود، حتی جمعیتی که منتظر بودن وارد آسانسور بشن دقیقاً توی جایگاه خودشون قرار گرفته بودن که هیچ تداخلی ایجاد نکنه و این یعنی فرهنگ درست. اسپیس ماژول هم مثل طبقه پایین به خاطر اینکه شیپش به صورت دایره‌ای شکل هستش از دو طبقه تشکیل شده و برای دیدن فضای بیرون باید از راپله ها برید به سمت بالا. طبقه پایینش هم البته یه سری المان های فضایی داره که دقیقاً حس بودن توی فضا رو به شما متبادر بکنه، اما طبقه بالا قضیه فرق میکرد. یه سری پنجره هایی داشتش که از طریق اون میتونستید بیرون رو، فضای بیرون رو تو ارتفاع 351 متری تماشا بکنید. فضاش جوری نبود که بشه به صورت واید بیرون رو ببینید، از دقیقاً از طریق یه سری پنجره های کوچیک میشد دید
ولی با این حال چون ارتفاعش خیلی بالا بود از فضای بالاتری میتونستین شهر شانگهای رو ببینید و یک فضای دایره شکلی بود که در یک گوشش هم یه فروشگاهی قرار داشت که شما میتونستین محصولات مرتبط با موضوع فضا و البته فرهنگ چینی رو از اونجا خریداری بکنید. فروشگاهش هم دقیقاً همون رنگ و همون هارمونی و همون نور پردازی رو داشتش که اسپیس ماژول داشتش. اینم در نوع خودش جالب بود. فضای این بالا البته خلوت‌تر، دوستانه‌تر و کوچیک‌تر بود و تقریباً از اون تعداد زیادی چینی که اون طبقه‌های پایین بودن تعداد کمیشون شانس رسیدن به این بالا رو داشتن که باید البته بلیط‌های گرون قیمت‌تری بگیرن و در هر صورت اینجا بالاترین ارتفاع اورینتال پیر تاور بود و یه جای خاص و منحصر به فرد. بازدیدم از اسپیس ماژول هم تموم شد دیگه، واقعا خسته شده بودم و یواش یواش باید میرفتم پایین، چرا که وقتی وارد طبقه پایین تر از اسپیس ماژول میشدی اونجا باید تو صف وای میستادی تا از طریق آسانسور دوباره بری به طبقه پایین. تو آسانسور هم که وقتی میمدیم پایین جهت خودنمایی بازیم گرفته بود دیگه، در و دیوار ویدیو میگرفتم به خاطر اینکه واقعا فضا و رنگش عالی بود. اینو بارها هم توی ویدیو گفتم. آسانسورم به شدت و با سرعت هر چه تمام‌تر داشت میرفت با این جوری که واقعا گوشام میگرفت از این سرعت زیادی که این آسانسور داشت. اینم همون آسانسور دومه که اول ویدیو نشون دادم اومدیم بالا ازش، دوباره از طبقه وسط داشتیم می اومدیم به لابی یا سالن اصلی طبقه پایین. اینجا هم ولکن نبودم. دقیقاً توی طبقه همکف این ماکت زیبا رو از اورینتال پیر تاور گذاشته بودن و یه نور پردازی خوشگلی هم کرده بودن. دقیقاً اشل کامل برج رو به صورت دقیق نشون میده. من اون طبقه توپی کوچولو اون بالا و اون وسطیه رو توی این ویدیوها بهتون نشون دادم. دست آخرم وقتی داشتیم خارج میشدیم این همون صندلی‌های ماساژی هستش که ردیفی گذاشته بودن به همراه فروشگاه‌های مختلف که زمانی که شما میخواید از فضای برج خارج بشید اگه خریدی دارید و میخواید یادگاری بخرید از فروشگاه‌ها بخرید و اگه میخواید ریلکس بکنید و استراحت بکنید توسط اون دستگاه‌های ماساژ این کارو به انجام برسونید. دقیقاً جای فضای اورینتال پیر تاور پر از این المان‌های هنری که مناسب کودکانه و کودکان رو مواجه میکنه با یه فضای کارتونی فوق‌العاده جذاب. دست آخرم از خروجی این برج زیبا خارج شدم تا بتونم یه بار دیگه فضای اطراف اورینتال پیر تاور رو ویدیو بگیرم که با عظمت منطقه پودانگ شانگهای بیشتر آشنا بشید و البته این برج زیبا و بلند که نگین مروارید شهر شانگهای چینه. دلیل شلوغی محدوده اطراف این برج هم به خاطر ایستگاه مترو اصلی شهر شانگهای هستش که دقیقاً وسط این برج‌های بزرگ در میاد و یکی از پرترافیک ترین و پرگردشگرترین مناطق این شهر محسوب میشه، چرا که علاوه بر شانگهای تاور، اورینتال پیر تاور، جین ماو تاور یکی از بزرگترین آکواریوم های جهان هم توی این محدوده قرار داره و فضای فوق‌العاده‌ای داره برای پیاده روی و گذروندن اوقات خوش، البته بیشتر برای چینی ها. چرا اینو میگم؟ چون غالبا چینی ها بیشتر از توریستای خارجی رو اینجا دیدم. همینطور که دارم میرم جلوتر سازه های عظیم شهر شانگهای بیشتر خودشونو نشون میدن. اینها در واقع شناسنامه های شهر شانگهای هستش. گردش من امروز از اورینتال پیر تاور به پایان رسید. خیلی ممنونم که من رو همراهی کردید با این ویدیو. قطعا توی سفرهای بعدی به شانگهای اون احتمالاً برج بزرگ شانگهای که بلندترین برج و نامبر وان شانگهای هستش رو ویدیو خواهم گرفت. به امید دیدارتون لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. خدا نگهدارتون.